دست درد نکنه پران، خیلی واقعا درست حسابی درستش کردی، خیلی هم زحمت کشیدی. پولی خیلی نیست این خان خلاصانه باز نکنم داتی نه بالا برا؟ آها بالا برداریم اینشالله یا سلوله کنه نه اینو بنش شده مثلا نمی‌رسی حتی یه هوازه سیمان رو برسی رو تو سیمان فازم ریدم گیر رنم بیل سیم ماشی چی خوابی هم ماشی بگیرم ما نمی ما ادون سیمی بیل سیم همه کار چیز نشانی وقتی جان با خود بگیریم نه خیلی ما پای فرد سیمان رسی نیو ما تو سیمانی شده شده یه خواه که شده بودو دانو بیا بله قانون داغستان با میشه درول این حضرات هم سول شما کنید سلام خدمت بینندگان عزیز به صبح عالی همه تون بخیر اینجا ماشین میسرم شد باش مشتاق داخل یه خدمتتون عرض کنم که یه عده از بینندگان عزیز هنوز برای ما کامنت می‌ذارن و که این ساختمان‌هایی که داره ساخته میشه مالکی هست و آیا سالن فروشگاهی هست یا سالن اجلاسی چیزی در این زمین انقدر بزرگه. من تو ویدیوهای قبلی خدمتتون عرض کردم که این ساختمان ها را من الان دو دست ساختمان هست، یعنی در واقع دو پلاک محسوب میشه و هر پلاک هم جداگانه ساخته میشه. بعد که اتمام شد کارهای سفکاری، محوطه سازی و حیات و ایناش هم انشالله انجام میشه. بعد من چون شغلم در این زمینه بود ویدیوهای قبلا خدمتتون عرض کردم و منبع درآمد من بیشتر از همین راه و کارهای ماشین و زمین و اینجور چیزا هست مقداری، ولی خب بالاخره این قسمت رو خواستم برای شفاف سازی کنم برای بینندگان عزیز. این ساختمان رو من میسازم، تکمیل میکنم، بعد در معرض فروش قرار میدم و با واسطه سودی که از اینجا در میارم و
اصل پول انشاءالله دوباره زمین خریداری میشه و دوباره شروع میکنیم به ساخت ساز. پس در واقع ما شغل اصلی ما همین هستش که ساخت ساز انجام میدیم و بخشی از این درآمد را ما هزینه‌هایی برای نیازمندان، مستمندان، اونایی که واقعا نیاز داشته باشن میکنیم و انشاءالله که امیدواریم مورد قبول درگاه حق قرار بگیریم. فقط جهت اطلاع خدمت اون دست از بینندگان عزیزی که شاید فیلم با از اول تا آخر نمیبینند یا توضیحات ما را اون لحظه حواسشون نبوده رد شدن، مجدد سوال پرسیدن، منم مجدد دارم خدمتون توضیح میدم که شرایط ما امروز هم انشاءالله بتون‌ریزی ساختمان اول را داریم، سقف آخر که صبح زودم این اکیب بتون‌ریزی اومدن و خلاطه رو نصب کردند و الان آماده این که انشاءالله بتون رو بسازیم و امروز تمامش کنیم و میریم سراغ کارهایی که انشاءالله با خدمتون تصویری ارائه بدیم. ممنونم از اینکه با ما همراه هستید و ما رو حمایت میکنید. این جمله دیگه هم هست که میخواستم حالا خدمتون عرض کنم، اینه که اگر از این فیلم ها ویدیوهای ما حالا تو زمینه هایی که شما بیشتر دوست دارین، تو زمینه هایی که خودتون میخواید برای ما کامنت بذارید که ما همون دسته، چون ما در طی 24 ساعت بالاخره سر کار با این زندگی روزمره رو هممون دست و پنجه نرم میکنیم. حالا ما این بخشش را گفتیم به شما ارائه بدیم و شاید اگر دوستان و بینندگان عزیز ما از این نوع ویدیوها خوششون نمیاد یا نظراتی پیشنهادی دارن، ما انتقاد پذیریم و طبق خواسته شما انشالله عمل میکنیم. ولی در واقع هدف اصلی من فرهنگ سازی هست که نسبت به دو زن گرفتن و سه زن گرفتن و اینجور پرخاشگری ها و اینجور مسائل هایی که داره واقعا تو کشور ما یکم بگم بیش از حد و فراتر از حریم خودش داره پا میذاره. ما میخوام که انشالله اینا ریشه کم بشه و این فرهنگ را انشالله منتقل بشه، حالا هر چند کوچیک هم باشه ولی انشالله امیدواریم که گسترش پیدا کنه و این فرهنگ سازی درست انجام بشه. ما هدفمون یه زندگی واقعی و اون چیزی که داریم را خدمتون ارائه میدیم. ما تو بحث رانندگی جاده ها، تو بحث ساخت سازهای دیگه جای دیگه داریم، املاک های دیگه داریم انشاءالله. حالا به هر حال یه عده از فقرا هستن نیازمندان که بهشون کمک میکنیم، خب قاعدتاً راضی نیستن که تصویرشون نشون داده بشه، اونها رو ما واقعا ویدیو ضبطی میکنیم و عده هم هستن که با خواست خودشون قبل از که ما بخوایم ویدیو ضبط کنیم بهشون اعلام میکنیم و موافقت میکنن که میگن مشکل نداره و انشاءالله می‌خوایم که تو زمینه‌هایی که شما دوست دارید ما رو همراهی کنید و به ما پیشنهاد بدید. ما هم دقیقاً همون کاری که شما خواستید انجام بدید در خدمتتون هستیم. میریم سراغ انشاءالله کارگرامون و ببینم برای کی آماده میشن که استوپونه براشون، حالا یا بیام اینجا یا ببریم اینجا. فرمون هم زحمت کشید دستش در نکنه. حالا بخشی از اینها رو دیگه چی آماده کردید فرمون جان؟ تخمار بسیدن پختید؟ تخمار خب امروز همین کتری و این چیزهای چیزا بذار چون تعدادشون زیاده دیگه. خب سیب زمینی هم خب آماده کرد. حالا من الان بهشون میگم تا اگه آماده بودن که برای ببرم مشروبه که باید کن راحت ترسی سالونش.
آماده صحبت؟ آماده. خب بسپاریم که اما چه پوسی چرس؟ دا خوشو پوست میکنه ده لگه خود کرده شده خب بتایی که این سنگی برم دیگه هم تو موقع میریم خب میره یه ربار رو بیام تو چه دوری بیانی؟ این رو لیم برو صرفه نهی؟ صرفه Körne på honom. داره نبرو Fattar. یوری تو؟ بعد och ska inte sögna hans. خب میام چایی رو Han gjorde man idag. و شما هم کنه همون راحت تریم میره سفر که راحت تریم Vad sen kom? سر پشت اومده برم و برو شکر میاد اینو بیاد تو مشکل برو شکر Var ben ne böyle? بقیه؟ بقیه بچه
مال کشیدن توی اثبات اون مال کشیدن توی اثبات هر که مال اثباتی کشیده بود نه عالیه از شیب قشنگ کنده کشیدن مکرد نه مکرد ها؟ نه من دراز کشیدم فکر نمشید
بیا چای بخوری تا برای اون پایینی هم بره چای بخور. دست دارم. چایش این اختیار داری قربان نوش جان. بیا یه دم بریزم میرو. Droge torni.
مرچ. پایان بتونیزی سخت آخر طبقه یه انشاءالله این هم بتونیزیش تموم شد دیگر اصطلاح داریم برای سخت بعدی انشاءالله برنامه‌ریزی کنیم که کاری رو باز کنیم بتون بعدش هم بریم و کارهای داخلی مارکینی کاشی سرامیک کارسازی برای که انشاءالله پیدا کنیم جمع بشین و بعدم بریم برای نهار رو دیگه مجبوریم که این خلاطه رو باید بریم میرید یعنی اوکی؟ ما رو تو داخل شما خلاطه بعد رو میرید لازم شنو من بریم همین خواهد شنو همین خواهد کنیم بازیم یک کیلو خالی که جو خود یه شوسه دیگه هم هست شوسه که نمیدونم یه خود بخانه Soy بعدی کرد. بشیرو شوسه. یکی دیگه نمیگو یا دوتا یه 200 متر سخت کن یه 20 متر فقط بیشتر این هم رو بطولوزی داریم بریم این بطولوزی هم تا بخیر انجازی سال 19 بود. Ariani nada. باش همه چیز تقریبا هم همه رو بکشیم حتی راه همه دستان بشون هم کمک همه رو بکش تا بود طور نیست
بعضی از بینندگان عزیز گفتن که چرا مثلا تو منطقه شما برای کارگر نهار میدن یا غذا میدن یا صبحونه یا حالا تو کشورهای ما نهار کارگر با خودش میارن. تو منطقه ما یعنی عشایر کلا از نظر مهمان نوازی، از نظر احترام اینا رو دارن. ما یه مقداری بد میدونیم که بخوایم کسی برامون کار بکنه و غذا اینا بهش ندیم. این یه مقداری کسل داره برام ما و به همین خاطر ما نهار کارگرها هر تعدادی که باشن براشون همیشه مهیا میکنیم. هم نهار هم صبحونه غذاشون رو بهشون میدیم. به این دلیلم گفتم که در جریانم قرار بگیرم. نهار تو خسته و بیا تنهایی رو دست در نکن انشالله که ولی آدم آماده چون خیلی بارشون حالا نه تا این اساسشون رو دارن جمع جوری کنن ما هم امورشون انشالله بگیرم. باشه فعلا تا یه سری اشون بزنم میگیرم. آماده یه رفاسی بود. من با اون رای که کارگر ما بیا بیرون ندار بره ماشون کن موسا اینم بیا ببر موسا اینم بیا ببر همه اینه بکشون بیارم اینم من مخابره تو برزیل بشه تا من موشو بکشم فعلا دست درد نکنه پران خیلی واقعا درست حسابی درست شردی خیلی جان زحمت کشیدی خیلی همون نبود چشی؟ برن زایی چش حالا این مراقبم به تا این مقدار آب گوشی ملاقات بفر دست دار نکنه بزرش جون بنظرم این کارگاه داره زمانش پیشش گذاشتن در بیاوار شده تا میگه اون میخوای میشه روشن باشم پای کاردن نه زینه دیگه گو رو جمهوری ادامه نمیدیم بعد بیایم خلاصی قرار نمیاد دوری بیشان سام کرده آن تکی دار دون وار خلاصه دیگه الحمدلله خلاص دیگه یا تا 5 درجه روشنی دستم قربونت باشید دست در نکنه خسته نباشین انشالله
قربونه دا خدا نگهدار خدا جاتون تا ماشی برم تو مواظب رو بالا پترمان کنه